سوال 24. عروة الوثقا دستاویز استوار چیست؟ در آیه کریمه که آیه کریمه که حاضر تلاوت کرده شد. فقد استمسک بالعروة الوثقا، به درستی که به یک دستاویز مستحکم بر عروة الوثقا چنگ زده است. چی معنی دارد؟ پس عروة الوثقا این لا اله الا الله است. لا اله الا الله. پس لا اله الا الله یعنی معبود بر حق جز الله نیست. لا اله الا الله، لا اله نفی رد کردن الوهیت از برای غیر الله و الا الله اثبات نمودن اعتراف کردن عبادت از برای الله. پس عروة الوثقا یعنی پیوندی شکست ناپذیر، کلمه توحید است. هر کسی که اگر با این کلمه لا اله الا الله دست بزند، چنگ بزند، با علم، با اخلاص و عمل نجات می‌یابد، سعادتمندی دنیا و آخرت را به دست می‌آورد. پس معنای کلمه لا اله الا الله هیچ معبودی بر حق سزاوار عبادت نیست مگر بجز الله سبحانه و تعالی است. سوال 25. نفی و الاثبات در اینجا چی معنا دارد؟ که ما گفتیم نفی و الاثبات. نفی چی معنا دارد و اثبات چی معنا دارد؟ جواب: نفی این انکار کردن همه چیزهایی که غیر از الله پرستش کرده می شود و اثبات کردن عبادت تنها از برای الله سبحانه و تعالی شریک ندارد. پس این ترکیب نفی و اثبات اساس توحید است. اولا انسان باید همه گونه عبادت را از غیر الله نفی کند، کفر بر طاغوت ها بیورزد. سپس عبادت را تنها برای الله سبحانه و تعالی اثبات نماید. پس یکی این بدون دیگر بودن نمیتواند. حتمی است این نفی و اثبات. پس این است معنای حقیقی کلمه لا اله الا الله. لا اله انکار عبادت های غیر از الله، الا الله اثبات عبادت از برای الله. سوال 26. دلیل بر این که نفی و اثبات چیست؟ جواب: دلیل نفی قول الله سبحانه و تعالی است که می‌فرماید: و اذ قال ابراهیم لابیه و قومه اننی براء مما تعبدون. و یاد کن ای پیامبر هنگامی که ابراهیم به پدر و قومش گفت. چی گفت؟ من از آن چیزهایی که شما عبادت میکنید بیزارم. نفی کردن تمام عبادت های غیر الله، کفر بر طاغوت ورزیدن. سوره زخرف آیه 26. و دلیل اثبات نمودن عبادت از برای الله سبحانه و تعالی قول الله سبحانه و تعالی: الا الذی فطرنی، مگر آن الله که من را آفرید. پس حضرت ابراهیم علیه السلام در ابتدا همه معبودان باطل را نفی کرد، از آنها بیزاری جست. سپس عبادت تنها برای الله سبحانه و تعالی، برای آفریدگار حقیقی اثبات نمود. پس برادران و خواهران گرامی، انا همین است راه توحید. پس انا همین است معنای لا اله الا الله. نفی و اثبات همیشه با هم هستند. دو دوست حقیقی هستند که از همدیگر هرگز جدا نمیشوند. اولا رد کردن باطل، دوم اثبات حقیقت. بارک الله فیکم.